ما رو ضایع کردن، اصلا ما رو با اینجوری نشه. یعنی اگه دکتراتون گرفتین در نشد جزء بهترینه که به راحتی پستاکی جایی بگیریم بدون که هوا هیچ کمک بکشن. اگه این کارو کردیم نه ایشون حل کرد مسئلهشون حل شد. به خاطر جواب کردم. بنابراین اگر یعنی اینجوری فکر بکنید تو هر جا هر رشته دارید می‌خونید باید جز بهترین اگه نیستی بدونید که و فکر نکنید که چی رشه بده چی کاری کنم به درد کشور بخوره. کشور این برآورد هر کاری خیلی خوب بکنه در کشور هر کاری هر چیز خیلی خوب یاد بگیرید به درد کشور. بهمن من فقط نکته اول در مورد یادم میاد که یه دفعه توی هتل عباسی بودیم، شاید حالا این حرف 10 سال پیشه و شما یه سخنرانی کردید که اولم حتی مناسبت شد خاطرم نیست، فقط بحث بودجه پژوهشی رو شما داشتید مطرح کردید و یه شوخی هم کردید که اینقدر شما تاکید کردید به بودجه پژوهشی، گفتن شما ضد ولایت به خاطر همین کار من رو نوشته که حتی در مورد اینم قضیه برق. ولی همونجا یادم که این بحث هم مطرح شد. حالا فرض کنید که این درصدی که از من میگن این 1% کل بودجه هرچی این افزایش بده کرده، ولی وقتی جای جذبش نیست اصلا بی‌معنی این شاخص که هی بگیم ما اینو افزایشش دادیم. حتی یادم آقای فاطمی هم چپ و راست هر سال من گفتن امسال این 1.2 شد، سال دیگه می‌خوایم بکنیمش 3% یاد. ولی وقتی بحث جذبش یعنی جایی نیست که جذبش یا اون ظرفیت ایجاد نشده، این مسئله همچنان باقی است. و حتی حالا دیگه موردی در این ارتباط آقای فاطمی به برگشت داد کوبا و در یه جمعی سخنرانی کرد که حاضران شما یادتون یاد گفت که آقای فیدل کاسترو خیلی سرمایه‌گذاری کردن روی بحث ژنتیک اونجا و ساینتیست‌ها به من میگن که ما رو کدوم از اینا مثلا یه دفعه مثل اون بریم مثلا خیلی سرمایه‌گذاری کنیم. حالا این هم میتونه بگه نوعی در تضاد با هم بحث شما کنه که نمیشه شما یه جا سرمایه‌گذاری یه رشد خارجی داشته باشه و بقیه. من فقط از این صحبت می‌کنم نام فناوریش میشه به همین دلیل بود. این انتخاب کرد و گفتم تو جلسه چه گفتش. نانو تکنولوژی تو ایران میگن نانو فناوری. نان و فناوری نمیگن. میگن تلویزیون واقعا خیلی جدی متوجه بود نان و تکنولوژی. ببخشید من واسه نه همین من فقط خواستم یاسر من باید سالم خیلی دنبال هم بحث نانو تکنولوژی مقدار خواستم نظر شما خواستم بدونم الان که تو ایران داره سرمایه‌گذاری خیلی جدی میشه تو نانو تکنولوژی. به نظر شما واقعا اولویت تحقیقات تو ایران نانو تکنولوژی یا مثلا فرض کنید ما خیلی اشتراکی داریم که برای کشور جهان سومی مثل ایران شاید اولویت بیشتر شه. فرض کنید مثلا نمیدونم مثلا کشاورزی که روی کشاورزی تحقیق کنن که مثلا سرچشمه‌اش برنج اون زیاد شه. یا چه می‌دونم بیان تحقیقات بکنن رو ساختمان بکنن رو زلزله بکنن. تصور کنید که واقعا مثلا توی معهد پژوهشی میان بررسی میکنن که خب این رشته‌ها اولویتش اصلا ایران مثلا رو کدوم که از اینا باشه و واقعا اینو ایران مدید بررسی کردن و ببینن که نانو تکنولوژی باید مثلا روش تحقیق کنن، چون نانو تکنولوژی رشته خیلی مولتی‌دیسیپلینریه و مثلا شما چه کشوری تو فیزیک و شیمی و همه این رشته‌ها چه تکنولوژی هم قوی نباشه اصلا نمیتونه نانو تکنولوژی پیشرفت کنه. ایرانی که تو تمام این رشته‌ها خیلی ضعیفه دیگه اومده رشته خیلی فانتزی نانو تکنولوژی انتخاب کرده و مثلا عملاً صرفا میشه حروم کردن پول توی این رشته. نمونهش مثلا من فاند دادم اومدن وبسایت درست کردن نانو تکنولوژی برای کودکان. یعنی دقیقاً بودجه های سوال باید که بودجه هایی که مثلا اومده دیگه بودجه خیلی تنگوز کرسه روی رشته و اصلا توانید جذبش نیست. من این دو سال که شد با هم مرتبطش بکنم میگم مرتبط نبوده اینجا شروع کنم که ما سمفونی نانو هم تو ایران ساختیم و اجرا شد چند سمفونی نانو. اینجا مناسبت یک بخشی از بودجه نانو فناوری برای کار ترویجی گذاشته شده، مقاله نویسنده از جمله سمفونی سفارش شده و ساخته شده. حالا ببینید این داستان 1% 5% اینها و 5% که مثلا 2% یا اونچه در انجام توسعه کشور تصویب شده 2.5% از بودجه ناخالص ملی واسه تحقیقات بشه. ببینید این از یک تفکری که من اینجا سعی کردم توی جلسه مطرح کنم روشن میشه. ببینید خب حالا گیرم دولت بدم پول گذاشت. خب اصلا خب جذبش هست و چطور بشه هست. این نکته اساسی اینجاست که من از دقیقاً یادم سال 1300
64 65 اولین جلسه موقع مهندس میرسدین مشاور رئیس جمهور بود، موقع خامنه‌ای رئیس جمهور بودن که برنامه اول 5 سال توسعه اقتصادی کشور رو نوشته بود. ما باش گفتم شما بیاین کار بکنید. ما حدود 2% داریم صرف می‌کنیم. اما دقیقی نبود. حدودی هم بود که از آمار بانک جهانی به دست می‌آمد. یه شما تو برنامه زمین مثلا بکنید 5%، 6% که تو برنامه اول توسعه شد 6%. و از اون موقع من پیگیری کردم، هنوز همین اواخر هم باز با ایسا من مسابقه کردم چند هفته پیش اونجا حرفم این ببینید مسئله نیست که با پول زیاد تنظیم کنید در 3 تا برنامه 5 ساله کشور ما سعی کرده برسه به 1.5-2% اینا. آخرین رقمی که مال سال 85 کردن شروع شده 0.46% از تولید ناخالص ملی کشور. یعنی ما الان مثلا 2% کمتر سال گذشته شد. ببینید 3 برنامه است داریم میخوام بریم بالا. الان هنوز کمتر از سال 1300 یعنی هدف بعدی از سال 1965 نوشته شده بود است. اون 15-20 سال ما در جا میزنیم. 3 تا دولت خاصن. دلاری چند مثلا؟ دلاری امسال حدود 1 میلیارد دلار میشه. بودجه تقریبات کشور. یعنی حدود 1000 میلیارد تومان. بودجه تقریبات رقمش چقدر؟ این میشه حدود 0.46% از جی ان پی کشور به جی دی پی کشور. خب ببینید چرا اینجور هست؟ این اون حد آستانی که من گفتم یکیشه. کشوری که تونستن از 1% عبور بکنن، هیچ کشور جهان سومی نتونسته مثلا کره عبور کردن. کره میخواد به 3% برسه بیشتر. هیچ کشوری همه سعی کردن حرفش زدن از جمله خودمون تو ایران. هیچ وقت نتونستیم برسیم. 1% یه مرز اگه کشوری 1% عبور کرد، یه اتفاق میفته. من خودم با اینکه حرف زدم تو جلساتی مربوط به دولت برنامه‌ریزی ملی بود، همیشه گفتم هیچ وقت تو درصد هدف نذارید. یعنی که من خودم مخالف بودم در برنامه 4 ما برای 5 که ما 1.5% رو و 2% برنامه گفتم امکان نداره نمیتونیم برسیم. 1% برسیم، یه حد درصد کنیم. ولی مدیران از جمله خود آقای خاتمی در جلسه گفت نه ما 2.5% بهش خواهیم رسید. من شکی نداشتم که نمیتونیم برسیم. و همین امسال که عقب رفتیم سر سال باشه نشون میده. با اینکه خود وزیر علوم فعلی آقای آقای در اول روز وزارت که من ایران بودم باشم صحبت کردم گفت بله ما بودجه پژوهی افزایش خواهیم داد. من درست عکس اتفاق افتاد. و ایشون خودش گفت من موقع اول اجرا خواهم گفت رئیس جمهور موافقم بودجه پژوهی افزایش خواهم داد. چرا نتونستن؟ این یک پیچیدگی ملی است، اصلا مسئله خاص رئیس جمهور دولت نیست. سازمان مدیریت نمیذاره، مجموعه وزارتخونه‌ها نمیذاره. اینقدر این مخالف داره هیچ کدوم از مدیران در ملایان در رسانه این حرف نمیزنن. همه میگن خیلی خوب. ولی تو جلسات من بودم 20 تا تو جلسات مختلف من رفتم دیدم میخندن آقا 1% چی شما پول دادی هدر میدی. کسایی که خودشون تصویب کردن این رو سازمان مدیریت پیشنهاد 2% برده دولت خودشون در جلسات پیشنهاد یعنی این چیزی ملی ولی ما نمیدونیم چیکار باید بکنیم حرفشون میگه. اینی که اصرار خود من و بعضی همکاران داره این برای اینکه یکی از پیچیدگی از زمانی که ما یاد بگیریم اصلا تعریف کنیم پژوهش یعنی چه و بعد بتونیم درصد از جی بی تعریف کنیم که این به این زمینه هزینه بشه یک اتفاق بسیار مهم در علوم انسانی ایران افتاده. ببین حسابداری ملی یکی از زمینه بسیار پیچیده علوم انسانی است. ما هنوز تعریف نداریم، یعنی سازمان مدیریت ما نمیتونه هنوز تعریف کنه. بعد از 50 سال ما سازمان مدیریت دادیم که پژوهش یعنی چی. اینو با جدی سن دارم میگم. متخصصان سازمان مدیریت هنوز نمیتونن تعریف کنن. اینقدر جلسه باشون داشتم. هر چی بهشون گفتم بیاید یه برنامه زیر از 5 سال شما تعریف در بیارید. 5 سال تقریبا فقط نوشتن کاغذ نیست، بعد فرمای توافقنامه اداره همه عوض بشه. بیا تو این تعریف خیلی کار پیچیده اداریه. میدونم ما یه سالی کار انجام میدیم نشه سال دوم نشه نه همین نتونستن. پس این پیچیدگی اداری است. اینکه بودجه مطرحش فقط پول نیست، یک مجموعه چیزی دیگه به این طبقه حل خواهد شد. بعد من میام خدمت ما به راحتی 1% میتونیم جذب کنیم. و ایران به قدری پول هدر میده که مثلا 1000 میلیارد تومان در پژوهش اصلا چیزی به نظر میاد. ارقامی که در دولت و خود دولت میگه 1000 میلیارد توی یه جلسه گفتم خدمت آقای خاتمی گفتن زمان ریاست جمهور گفت که آقا 800 میلیارد تومان رقم ما میذاریم برای بیوتکنولوژی. خودش که من اونجا گفتم او جرئت نداریم نبود کسی نبود جرئت بیاد پول بذاره یا برای نام فناوری فرض کنیم. این ارقام برای دولت ما اصلا رقمی نیست. بنابراین ما به خصوص اگه اعتقاد داریم که علم پژوهش چه نقشی در ایران داره اصلا نباید رقم بترسیم. بریم به سمت اینکه پول بیاد و دولت در مجموع اصلا آمادگی هزینه کردنش پیدا کنه. 15 سال است بر دولت مرتب میگه از آقای موسوی تا هیچ کدوم نتونستن. الان ما دیستم داریم من صحبت کشورها پیدا میکنم بعد سوالا یادم میره. نمیدونم چه حد
سوال نخیر، سوال شما پاسخ دادم. آره دانش فناوری گفت اولویت بذارید. ببینید من فقط به حرف قبل موقع تکرار کنم. اولویت واقعا تو ایران از این نوعی نیست که داشته باشه. ما نمیتونیم چی واسه ایران کنیم. من خودم یه زمانی میگفتم دانش فناوری اصلا ما نباید دنبالش بریم. ولی وقتی که موج شروع شد، تو بسیار مدافع شدم. نمیخوام این موج سوار بشم. ولی وقتی دیدم این پولی داره یه جای دیگه دولت کنده میشه. میاد تو سمت تحقیقات بس کمک کنه بیاد. بالاخره یه چیز رشد میکنه. ما چیزی داره میتونه امکان رشدش به دلایل اجتماعی وجود داره، به دلایل اجتماعی دانشگاه وجود داره، به سمتی که رشد بدیم. نه ولی اینا رو فهمه به درد نمیخوره. اون وقتی که شروع شد بعد درست هدایتش کرد. جزئی نمیتونه. این تفکر که چی به درد کشور ما میخوره فعلا زوده. ما هنوز خیلی مونده به اینجا برسیم. مهمترین چیزی که به درد ما میخوره تفکر علمی رشد کنه. هر اقدام در هر زمینه علمی که واسه این رشد بشه ما مشکل کنه اون اولویت کشور. ببخشید سوال بعدی رو اگه ممکنه بسیار خلاصه میگه و دیگه وقت داریم به این تا بعدی ممکنه سوالتون رو خلاصه میگه. حنیف سوال رو پرسید. من دو تا سوال داشتم یک البته شما جواب دادیم. اونم اینه که با گپی که تو علوم انسانی داریم خیلی بیشتر از نظرم گپی که تو علوم طبیعی و مهندسی داریم. به مثال ما مشکلی که کتابای دبیرستان داریم، کتابی که مشکلی که کتاب فارسی داریم به مراتب بیشتر از مشکلی که کتاب فیزیک و شیمی داریم، به شدت عقب افتاده تره. من خودم دیدم اینه که شانسی که برای اساتید علوم انسانی بوده که بیان خارج کشور و این گپ رو ببینن خیلی کمتر بوده تا برای کسانی که علوم طبیعی و مهندسی اومدن اینجا تحصیل کردن. و درنش به نظرم این که یادآوری بشه تو ایران که پول شاید اولویت سرمایه گذاری تو پول شاید توی علوم طبیعی خیلی موقع یکی از وظایف آدم‌هایی که علوم طبیعی خوندن و مهندسی خوندن چون اینا اومدن اینور و این تفاوت رو دیدن. درنش به نظرم تو ایران خیلی از این پول‌ها که داره سرمایه گذاری میشه تو فیزیک شاید اگر حتی خود رو هم بودم شاید ترجیح میدادم که مثلا این پول بره تو علوم انسانی چون خیلی زخم شدیدتره. حالا اینو شما تحت جواب دادیم بعد باز من میگم که بیشتر وظایف آدم‌های علوم طبیعی و مهندسی که این برای بیشتر دیدن. یه سوال دوم که داشتم این بود که شما در مورد نرخ مقالات تو کشورهای اسلامی گفتیم و ترکیه و ایران و مصر رو مثال زدید. من خیلی دوست دارم بدونم جایگاه کشور مالزی این وسط چیه؟ به عنوان یک کشور توسعه یافته اسلامی که اگر واقعا نرخ مقالاتش پایین‌تر از این کشورها باشه یعنی پس نرخ مقالات شاخص خوبی نیست برای توسعه چون کشور مالزی کشور توسعه یافته‌تری نسبت به هر سه کشوری که شما یاد کردید. من راستش میگم خیلی سوالا پاسخ داده شد. فقط شما در مورد درک صحیح علم اینکه راهکارها البته تلقیحا خیلی نکات اشاره کردید مثلا راهکاری که درک صحیح به هر صورت مشکل اساسی درک صحیح از علمه ولی این چه راهکاری رو داریم که این درک صحیح پس به وجود بیاد. یکی دیگه هم که شاید یکی از اون چیزایی که باز تلقیحا اشاره شد این توی حرکت تو مرزهای دانش باشه یعنی مؤسساتی که تا احساس تو مرزهای دانش فعالیت کنن. از این طرف همونطور که یاسر اشاره کردیم بود که به نظر میرسه ما خیلی جا توی صنایع یا مثلا حالا قسمت صنعت و مهندسی میگم تو قسمت‌های میانی حلقه‌های به شدت حلقه‌های مفقوده خیلی پیچیده‌ای داریم که برای ده‌ها سال مثلا من در نمونه مثلا صنایع فرض کنید تلویزیون یا مانیتور کامپیوتر اینها در تولیدش ما الان من خبرم شاید اطلاعاتم مال 5 سال پیشه هنوز بعد از ده ساله که این چیزها تولید میشه ولی ما بردهاشو حتی یا طراحی‌های ساده بردهای اونا رو نداریم ولی بخوایم تو مرزهای دانش حرکت بکنیم. حالا نظر شما در این زمینه چیه؟ من از علوم انسانی خیلی صحبت نکنم جز اینکه حذف کردن سرمایه خیلی خوبه تو زمینه علوم انسانی هر کاری میتونیم بکنیم ولی ببینید یه جور باید زمینه جذب به وجود بیاد. اگه در فیزیک به وجود اومد برای اینکه تحول ایجاد شد زمینه جذب درستش به وجود آمد در بعضی زمینه‌ها در بعضی رشته‌های دیگه مثلا بعضی شاخه‌های تکنولوژی ولی تو علوم انسانی به وجود نیومد. تو علوم انسانی پول‌های بسیار هنگفتی داره تو کشور هزینه میشه برای حرفی که در ایران زده میشه من آمار چندین رو منتشر کردم
پولایی که در زمین پژوهش علوم انسانی است به شدت زیاده. متأسفانه خود اهل علوم انسانی رو هدر میدن. یعنی یه طوریه که بعضی جلسات که من دعوت میگم از استاد علوم انسانی اصلا نمیشه باهاشون صحبت کرد. شما استاد مهندسی و فیزیک یا حتی پزشکا رو بهترین پزشکا رو بخواستین میومدن. پزشکی که دائم مطلب بشه دانشجو پاره اینا. علوم انسانی اصلا به هیچ جواب نمیداد. طرف پروژه 1 میلیاردی اومده 4 تا پروژه 500 میلیون تومانی داره. اصلا سراغ شما دیگه نمیاد که مثلا حقیقت از 1000 تومانی 5000 تومانی دیگه. ولی دیگران میامدن. یعنی بعضی از علوم انسانی ما اینجوریان. پول به شدت میره زیاد هزینه میشه. منتها درست هزینه میشه. پروژه‌های بعدی اجرا میکنن کسی متوجه بعد نمیشه. پول کلا نمیگیرن. همزمان که من میگم نمونه داشتم 6 تا پروژه که عیناً شبیه هم بود از 6 تا وزارتخانه هر مثلا 600 میلیون تومان درصد. همه علوم انسانی اینجوری نیست. پول اونجا هزینه میشه. منتها خب اون حرکت در داخل خودش ایجاد میشه. تنها جایی در علوم انسانی بسیار خوشحال میشه کار بنیادی خیلی خوب ایران شده در چند زمینه که در دراز مدت اثرگذاره. اونم در مثلا زمینه دائره المعارف نویسی. تو ایران حدود 80 دائره المعارف مفصل داره نوشته میشه. حالا بعضی شنیدین و یک نسل بسیار قوی دائره المعارف نویس تو ایران تربیت شده. این از کار بنیادی است که اثرات مثلا 100 ساله داره. خب ولی هر جا دیگه نگاه می‌کنید خیلی خبری نیست. بنابراین پولش هست و زمینه هزینه درستش نیست. یکی از پیشنهادی که من می‌کردم مثلا فرض کنید همین پولی که شما دارین نان دیفیوژن نتورک میتونه انجام بده، آوردن متخصص علوم انسانی به خارج از کشور از یه روز و 2 روز 1 ماه 2 ماه برای فعالیت مختلف به جای که حتما رشته‌های مهندسی و علوم بدن داشته باشه که بیان ببینن و کم کم با جدیت کار خاص آشنا بشن. این خیلی سخته. ولی از طرف دیگه این بدی معنی فقط نیست که بگیم دانشگاه بیان. متخصصان علوم انسانی که تحصیل کرده خارج از کشور اصلا درصدشون کمتر از مثلا فیزیک و شیمی مهندسی نیست. اصلا اینجوری همشون خارجی دیدن. دکترها بودن مشکل جای دیگه است. و اما سوال دیگری که پوز شده راهکار درک صحیح علم و بعدم مثال مالزی مثال مالزی بگم مالزی تعداد مقاطعش خیلی کم یعنی منتها یه شاخصه مالزی رو شما به لحاظ بعضی رشته‌های صنعتی می‌بینید پیشرفته است یعنی وقتی مجموع شاخصش بگیم اینجوری نیست یعنی همین هیومن دیولپمنت که نگاه کنید شاخص‌های دستاورد حتی فناوری تعریف می‌کنن این جایگاه بالایی نداره این مجموعه شاخص‌ها که همینجوری یه سبد شاخص‌هاست که اثرگذاری نه یکی دو تا تعداد مقامات ایران بگیریم در نمیشه که پیشرفته باشه ما الان رشدمون مثلا سال 2004 به 2005 45% اصلا چیز عظیمی است یعنی ما رشدمون بین 20 تا 40 چند درصد تو این 12 سال گذشته تغییر می‌کنه هیچ سال کمتر از 20% ما رشد نداشتیم یعنی رشد بی‌نظیر در دنیا ما هنوز خیلی مشکلات داریم یعنی رشد یعنی توسعه ما نیست ایمپکت فاکتور ما که از بالاترین از ترکیه بالاتره ولی خیلی معنی نمیده چون باز دو تا شاخصه وقتی که 10 تا 20 شاخص می‌بینی که ما کجا جایگاه تعیین میشه که گفتم در مجموع بین 35 جای ما قرار گرفتیم مثلا ببخشید 40 و 60 قرار گرفتیم منتها وقتی برگردیم که چه می‌کنیم راه درک صحیح از علم چی باشه ما نظر اینه که ما تو هر زمینه که هستیم چه زمینه مرز دانش کارمند تو ایران چه زمینه صنعتی کار می‌کنیم بعد نشون بدیم که کار درست یعنی چی و این حرفی که در ایران همه میزنن اکثریت در واقع صنعتکاران مقاله میزنن یا سیاستمداران ما که شما بیاید کار کاربردی بود در صنعت ما بخوره لااقل به طور آماری و بررسی بین‌المللی نشون میده اشتباهه توجه کنید بیشترین دانشگاهی که خدمت به صنعت ما داره میکنه مثلا در صنعت شریفی بیشتر تعداد مقالات مهندسی میشه ببینید آمار دروغ نمیگن خیلی یعنی همونایی که در مجموع جو علمی نسبتا خوبی دارن می‌بینید بیشتر خدمت به صنعت دارن و قراردادهای بسیاری مثلا مهمترین مشکلی که صنعت ما گیر کرده بالاخره دو سال مثلا صنعت شریف شاید نمی‌تونن چندین مثال من دارم گذاشته بالاخره رفتن این کار کردن و کسانی هم که الان رفتن صنایع عمده که بودن راه‌اندازی کردن همین اساتید دانشگاه صنعت شریف از بعضی دانشگاه دیگه هم بودن ولی اصلا رفتن از دانشگاه برق رفتن مثلا یه از مواد رفتن به صنعتی در ایران ایجاد کردن تو سمبل بزرگ شدن اینجوری نیست که اگر کسی فقط این مشکل کوچیکی هستن حل بکنه به درد کشور می‌خوره یه کسی واقعا بخواد حل بکنه باید رشته خودش خیلی خوب فهمیده باشه منتها خیلی خوب فهمیده حتما مرز دانش نیست یه مهندس خیلی خوب که می‌دونه کار جدی علمی یعنی چی که کار جدی علمی باید حتما در مرز دانش خودش نیست نامه مختلفی داره اون باید بیشتر خدمت بکنه اصلا خدمتتون که ما یک طریقه‌ای داریم که پزشکی میگیم که اگر که نمیتونیم مریض رو خیلی خوب کنیم لااقل یه ضرری کمتری بهش برسه ما بشیم کار پیدا بشه
ولی من چیزی که توی ایران دیدم که همین مسئولین و سیاستگزاران که شما میگید که نیت پاکی دارن به این قضیه فارم ریداکشن تاثیر کردن تو قسمت پزشکی، حالا چه بالینی چه در سطح اروپایی، روی حتی روی آیدیای فارم ریداکشن هم کار نشد. فرض من تا این مثال بزنم، فرض کنید که آقای دکتر پزشکیان بعد از اینکه به وزارت بهداشت رسیدن یه تعدادی از پزشک‌های عمومی رو به عنوان اینکه آدم‌های متعهدی هستن مستقیم بردن دانشگاه پزشکی تبریز رو، یا شاید هم پیش از اون که به وزارت برسن رفتن پرزیدنت بیماری چشم شدن. یا چیز دیگه که خودم برخورد کردم، چون من توی مگه نوروساینس میخوندم، کاگنیتیو نوروساینس میخوندم، یه بار با IBM که اسکول نوروساینس داره، کاگنیتیو نوروساینس فونده داره تماس گرفتم. فقط خواستم برم ببینم که ریسرچی که اونا میکنن با ریسرچ که من میکردم که مگه چطوره، چقدر شباهت داره. اصلا حتی اینو یعنی این انگیزه رو از من حتی از این بردن که برم ببینم، چون حتی ایمیل منم به نوعی سربالا جواب دادم و من گفتم خب اصلا خوش آمد یک حتی منفی خونسا هم نبود. باید کسی اصلا روی آیدیه لاغل فارم ریداکشن کار میکنه اونجا توی ایران که لاغل آدم ها زده نشن که ایران من یه جور بگم سریع من واقعا میگم که چی بگم به صحبت شما حرف کاملا درستی میزنید. من خودم توی این مثال شبیه به این مدت ها میزدم تکرار کنم که گفتم بعضی علم ما در ایران، حالا اگر اینو به عنوان نهایت توصیه بخوام بگم، مثل جنازه‌ای است که در حال مرگه، بعد اینجوری زنده نگرش شد. دقیقاً همین مثال من میزنم. من زنده نگرش شد که کم کم شروع کنه نفس کشیدن و بعد برنامه‌ریزی دیگه اولویت از اون که مثلا اینجا مطرح شده. یعنی همین کاری باید بکنید. حالا شما مسائل خیلی خاص پزشکیشو میذارید، این واقعیتی است. بپذیریم و بعد فکر کنیم چه بشه که اینجور نباشه. اگه خودتون ان شاءالله برگشت اینا رفتین مثل اون گروه IPL که مزلت خوب میشه سمتون رفتار نکنید که اینجوری نیستن. حالا بزنیم به حساب میگه میلش اون نه چی شده. ولی این رفتارا زیاده، یعنی عادی است برامون اینجوری رفتار دقیقاً برام عادی است. ان شاءالله هر کدوم که رفتین دیگه اینجوری رفتار نکنید. نوع دیگه رفتار کنید. این جزء اون به اصطلاح منش علمی کشور صنعتی، منش علمی جدی دنیاست. ولی وقتی که منشون از نوع تبختر تاریخی میشد، من که استادم که به دانشجو جواب نمیدم، مثلا خب وقتی که تمام اشکالات و پیچیدگی‌ها داخل پیش میگیریم ان شاءالله که اینجوری نباشه. شاید احتمالاً وقت ببینیم اگه وقت باشیم دوباره دیگه من اسمتون نوشتم خیلی علی. با تشکر از آقای دکتر. من باز برمیگردم به اون شاخصهایی که فرمودید، از یک نگاه دیگه، چون تمام معیاری که میشه در واقع پیشرفت رو باش ارزیابی کرد این شاخص‌ها هست و من خواستم ببینم در واقع آیا در سیاست‌های دولت مردان ایران که شما یه مدتی در واقع در رأس بالای مدیریت بودید، آیا واقعا به این شاخص‌ها اهمیت میدن؟ یعنی در واقع این شاخص‌ها رو بذارن جلوشون بگن بله این شاخص داریم و هممون و عزممون اینه که سال بعد این شاخص بره بالا، یا اینکه نه حرفای خودشون رو میزنن و این شاخص‌ها بالعرض تغییر میکنه، به اصطلاح اهداف به ذات نیستن. ما یه اهداف دیگه داریم، اونا رو انجام میدیم و این شاخص‌ها ما رو به تبع یک بالا پایینی میره. آیا واقعا اینجوری هست یا اینکه نه؟ واقعا هدف اینه که این شاخص‌ها رو بالا ببره. این زمانی با آقای سید جعفر شهیدی بعضی میشناسید، رئیس لوازم خدا، واقعا که از بزرگان اساتید ما که اواخر مریض تو خیابون راه میرفتم، مثلا یه جلسه میومدیم، من اصلا مونده بودم خب اینجا ایرانه، ما در تاریخ داریم مثلا آمده یه جنگی، چون اهل اصول تاریخ هم هستین با خصوص اسلام اینا، تو داره میشن مثلا در فلان جنگ 1000 نفر شاید 1 میلیون نفر کشته شده. و ببین یه کسی حرف میزنه که تاریخ ایران خیلی خوب میشناسه. و ما رفتم تو فکر مال دهه 60 اواسط دهه 60 میگن حرف میزنه. ببینید اینجوریه ما عدد رقم خیلی نمیفهمیم تو ایران. واقعیت ماست، به عنوان ایرانی میگم ما عدد رقم نمیفهمیم خیلی زیاد. و حالا 1% و 2% معنی نمیده. اگه معنی میداد که مثلا هیچ سیاستمداری شما حساب کنید در دنیا که میفهمن عدد یعنی چی. امکان داره در از 1 سال 3 سال مثلا 2 دوره 5 سال تجربه شده 2 دهم برسه به 6 دهم نرسه یا بگید ما میخوام بکنم 2.5%. ببینید این کارو داریم میکنیم 15 سال 3 تا 4 مرحله رو تکرار میکنیم. معنی نمیفهمیم. ما در ایران عدد رقم نمیفهمیم. به عنوان ایران به عنوان مدیر اجتماعی نمیفهمیم. مشکل ما اینجاست واقعا. میگیم چون خوششون میاد یه مثلا دانشگاه بگیم دونی نه دونی چیز خوب نیست. اروپایی چند گفتن 2 ما 2 بیشتر باور کنید
باور کنید اینجوری است. یعنی جدیت در بحثمون نیست. مگه میشه که رئیس جمهور کشور بگیم نه خیر اینجور. حالا مثال دیگه من بزنم، من مثال میزنم چون نشون اون تفکر ماست دیگه. یه شورای تشکیل شد طبق برنامه مصوبه مجلس، شورای عالی علوم تحقیقات و فناوری. پیشین داستان دیگه وارد بشن. در اولین جلسه‌اش که بعد از فشار اصرار خود آقای خاتمی جلسه گذاشت در حضور رئیس جمهور تشکیل شد. اولین جلسه‌شون گذاشت آقای خاتمی، بعد خب مقدمات فکر که جلسه بعدی که باشینا گفت آقای خاتمی ما هم یک بار این جلسه بذاریم، خیلی جلسه مهمیه. این درو خیلی مهمه. من برگشتم گفتم آقای صاحب من در جلسه باز رئیس جمهور رو دیگه نمیشه هر حرفی زد. جلسه شأن جلسه. گفتم اجازه بدید ما فصلی کاری جلسه داشته باشیم. گفت نه خیر، اون کسی شد منشی جلسه گفت بریم جلسه بعد از چند اردیبهشت. ولی که بود اسفند سال قبل از انتخابات من 85 اسفند 83 بود دیگه. 84 انتخاب شد. سه موقع انتخابات. حساب کنیم من اونجا برگشتم به قدسی گفتم ببینید این یک ماه یعنی دیگه اصلا جلسه تشکیل نشه. اصلا مگه میشه رئیس متوجه نمیشه نمیتونه یک بار دیگه جلسه بذاره. ببینید اینا خوشخیالی است. ما بسیار خوشخیالیم، نه عدد نه رقم نه برنامه‌ریزی اصلا متوجهش نیستیم. هیچ کدوم از برنامه‌های 5 سال ما اجرا نشده، هیچ کدوم. یک سال نمیذاره به هم میریزه. با کی به هم میریزه؟ خود برساز مدیریتی برنامه تر اولش میره به دولت، خودش همه رو به هم میریزه، اجرا نمیکنه. این مشکل ببین اصلا نه مسئله مذهب، نه مسئله دولت، نه مسئله نگرش سیاسی است. مشکل ماست نسبت ما با دنیای مدرن. تفکر برنامه‌ریزی که معنی میده. این جمله که ما خواستم شروع کنم باید الان ختم می‌کنم. امکان نداره سیاستمدار که شاید پیشرفته به راحتی بگیم ما 2 می‌کنیم مثلا یهو 6 تا. می‌دونی که 2 اگه بشه 3.22 خیلی همت کرده. 3.3 هم نمی‌تونه از یک سال بکنه چیزی رو. اما این شوخی همینجوری. یعنی این تفکر من چون جزئیات دیدم میتونم بگم یعنی که پول الان مثلا آماده 1 میلیارد 2 میلیارد تومان برای ایران اصلا پولی نیست. چند هزار میلیارد واقعا برای دولت پولی نیست. به راحتی میتونه چه بعد جدی خرج کنه. ولی من میدونم یعنی چی جنگیدن براش. کارشناس مدیریت اون یکی وزیر اون یکی مگه میذارن؟ مگه اجازه به رئیس جمهور میدن که این کار بکنه؟ رئیس جمهور مثلا نمیدونن این پایین‌تر کی چه اتفاقاتی داره میفته و برنامه‌ریزی یعنی چی، اجرا یعنی چی. هیچ کدومش من میگم نمیدونم. من دیدم از نزدیک و متوجه مسائل نیستم و جدیت درشون نیست. نمیتونن این کارو بکنن. این برای ما یک تفکر سیاسی که مدل همونش که ما دانشگاه از علم و فنون صحبت می‌کنیم نمیدونیم علم یعنی چی. من صحبتم گفتم واقعا ما نمیدونیم علم یعنی چی. اونا برنامه‌ریزی نمیدونن یعنی چی. این جور مشکلات اساسی و واقعیت جدی ماست. آیا دو تا مسئله که کامل برمیگردم اون اول صحبت که گفتیم که اساتید ما انگار یک فرم خاص اساخوردگی دارن نسبت به دانشگاه. توی دانشگاه‌های ما اگر استادی شلوار جین بپوشه با صندل راه بره، نمونه دارم دکتر قزوان که اخراج شد از دانشگاه از دانشگاه علوم دانشگاه تهران. این به عنوان ضد ارزشی محسوب میشه. یعنی خود ساختار یعنی نه تنها سیستم به قول معروف اسلامی ما تعریف کرده، خود ساختار دانشگاه مقاومت میکنه. خود شما چند بار لباس دمت گرم پوشیدین وقتی دانشگاه؟ ما خیلی از جای مختلف من شمایدم با خودشلوار خیلی تمیز. آره من یه دفعه داد میزنه که این طرف این بابا یک جوری استاد دانشگاه است. یعنی حتی اگر مثلا یک حمال برو که شما ببینید به شما نمیگه آیا دکتر یا مهندس. خب یک نکته. آره نکته بعدی این که در مورد علوم انسانی که صحبت کردیم و ارتباطی با مجامع خارجی هم ارتباط علوم مهندسی یا علوم پایه، خب یک دانشمند علوم خارجی برمیگردن به ساینس یا هر چیز دیگه متخصص علوم انسانی که با مجامع خارجی ارتباط داشته باشه میگیرنش. مثال هم همین الان داریم میبینیم، ولی متخصص به قول معروف علوم پایه حداکثر ممکنه به خاطر انتقال اطلاعات هسته‌ای بهش حساس بشه. پس کل ساختار ما هسته‌ای یه ذره مواظب باش. من 2-3 هفته قرار دارم ایران. نه ببینید بذارید اون قسمت اول صحبت معنی چی که میگین خب هم واقعیت شما مطرح کردید. دقت می‌کنید ولی این فقط یه چیز ظاهر نیست. پیچیدگی تاریخی داره. منطقه الان داره این مقدار عوض میشه. جب در داخل دانشگاه هم عوض میشه. دانشجو من یه جوری دیگه تا 5 سال پیش تا 10 سال پیش یعنی تغییرات ما خیلی واقعا خیلی روشن دیدیم. مثلا اول دهه 70 نسل دانشجو عوض شد. اول 80 دوره عوض یه جور دیگه شدن. رفتارشون دانشجو و به تبع یه مقدار اساسی و اون نسل جوانی که داره میاد اینا داره یه مقدار تغییر میکنه.
و یک ارتباط هم با خود مفهوم علم داره. این کاملا درسته. ولی خب باید کمک می‌کنه اینجوری نباشه دیگه. این واقعیت است. در مورد علوم انسانی ببینید یک چیز دیگه خیلی وسیع‌تر و عمیق‌تر از این عارض شده. معمولاً اونایی که تو رشته علوم انسانی ما داریم تو ایران داشتیم یا داریم، اینا فرق بین علم و سیاست رو خیلی نمیخوام بگم تشخیص نمیدن، اعمال نمیکنن. دقت می‌کنید استاد علوم سیاسی لازم نباید سیاستمدار بشه، اشتباه میکنه. من الان سیاستمدارم، استاد علوم سیاسی است. ولی این کارو میکنن، میرن سیاستمدار، یعنی وارد بحث سیاسی میشن. نه به عنوان استاد. ببینید من چرا سر کلاس میتونم برم درس کیهانشناسی بگم بعد آفرینش عالم، مثلا ما کار به خدا ندارم و دست کیهانشناسی میدم. یه حرفایی میزنم که اگه مثلا در دانش فلسفه باشه که ممکن بترسن نگن، ولی من چون رفتم دیدم میاد، ولی هم استاد فلسفه هم میره حرف بسیار بدتر از این میزنه تا زمانی که فقط در فلسفه هیچ کس متعرضش نمیشه. ولی میگه یهو وارد سیاست میشن، ببینید خرت میکنن این چیزایی رو. خب ما یه اتفاقاتی هم میفته. ما یه مشکلی که داریم در تاریخ 150 سالمون نه روشن فکرای ما هنوز یاد گرفتن و نه اساتید علوم انسانی که فرق بین حرفه خودشون و سیاست تشخیص بده. این خیلی چیز ظریفی است. متوجه نمیشیم که ما اگر من استاد علوم سیاسی ام، استاد علوم سیاسی ام، نه سیاسیگر، سیاسی باز. و این کارا رو میکنم که اتفاقا نمیفته. این ظرافت اینجاست که بهش متوجه نیست و من امیدوارم این حرفه گرایی اونجا وارد بشه. اولا ما میتونیم دانشجو خوب تربیت کنیم و کسایی که بعداً میرن سیاستمدار میشن، الان علم سیاست خوب یاد بگیرن که اتفاق نمیفته دیگه. و همین عکسش هم هست، سیاستمدار ما ادعای علمی میکنن. میخوام بشن کسی که مدیر سیاسی میخواد بده استاد علوم سیاسی. توجه میکنیم و خیلی میکنیم. من از حرف خودم دوست استفاده کردم. خوشم آخرین نفر یه سوال کوچیک کنم از شما بپرسم. راستش هم که تو جلسه به من تا 5 دقیقه عقب. اشکال نداره، من یه لحظه چیزی رو از شما بفرمایید. شما سوال به من بگید. نه حتما من میتونم بعدا فهم کنم. فقط این تغییراتی که شما میگید عنوان نکردید که چجوری تغییراتی که توی دانشجوها شما اشاره کردید. بعد اینکه فقط میخواستم بگم که افرادی که دانشجویان خارج از کشور، چون همش به مشکلات داخل ایران اشاره شد، کسانی که خارج از کشور آکادمیک یا دانشجو وضعیتشون خیلی مشکل‌تر اتفاقا، به خاطر اینکه هم باید خودی نشون بدن چون ایرانی هستن و نسبت به خیلی از خارجی‌های دیگه سطح هوشیشون بالاتره. علی‌رغم حتی اون تبلیغات منفی که از کشور ایران شده، خب این خودش یه مشکلی برای ایرانی‌ها ایجاد میشه. همین که وقتی که برمیگردن ایران با خب مدرک بالاتر، همون دانشگاهی که برن، خب دانش استادایی که اونجا هستن وقتی میبینن دانشجوی خودشون با یه وضعیت بهتری هست، خب خیلی راحت پذیراشون نیستن. شما الان میبینید باز این حالت بین دو قرار میگیرن. میدونی منظورم چیه؟ هم این که اینجا اونجوری برایشون مشکلی که خودی نشون بدن، همین که وقتی برمیگردن ایران راحت هم نمیتونن برای خودشون یه جایگاهی پیدا کنن. ببینید هر دو بین قسمت دومشون یه واقعیته. قسمت اول رفتاری که من میتونم بگم اینه که ببینید دانشجویان جدیدی که ما داریم می‌بینیم یعنی دو تا تحول که عملاً یه فاصله شاید 10 ساله است، یکی اول دهه 70 یکی من مثلا چند سال گذشته در دهه 80 اینه که مثلا دانشجوی دهه 60 ما میامدن خیلی آروم مثلا نمیدویدن مثلا تو محیط دانشگاهی یه دونه رفتار متانتی که تو استادی عصب‌خوردگی توی دانشجو بود، تو استادی احترام خاص می‌ذاشتن، یواش آهسته صحبت خواستن بکنن، آرام بودن. دهه 70 شروع شد که شلوغ شدن. بود چه پسر چه دختر فرق نمی‌کرد. تو دخترها مثلا دهه 60 نمی‌دیدیم، خیلی آروم‌تر بود. دهه 70 نه نمود تحرکی توی دختران دیده می‌شد. یا مثلا فرض کنید من دهه 60 یادم نمیاد دانشجو در بقالم بود بره مثلا فرض کنید. خب دهه 70 چون شد دورو اصلا خیلی عادی بود. تو دهه 80 دیگه اصلا به کل این فاصله بین استاد دانشجو عملا میشه از بین رفته. یه چیزی شما تو دانشگاه اینجا می‌بینید. این تغییر خیلی به وضوح تو دانشگاه جایی که من می‌دیدم دیده میشد. حتی در شهرستان من دیدم این اختلاف رفتاری و یه خیلی مثبت به نظر من، غیر از یه واقعیتی مثبت هست. این یک. و در این جنبه دیگه هم اختلاف دیده میشه. این نسل جوان ما از اول که میان تو دانشگاه در حد دیپلم بعد چند سال بعد از دیپلم که 2 سال ارتباطشون با دنیا بسیار وسیع‌تر از دانشجو دهه 60. دانشگاه رو میشناسن، اون چیز از اینترنت ها واردن، مکاتبه بدن بکنن،
رفتارشون رفتار دانشجوی بگم نه فقط باهوش پیشرفته یک دانشگاه پیشرفته است. ولی خیلی چیز خوبی است. خیلی راحت کامیونیکیشن میکنن، ارتباط با دنیا برقرار میکنن، با اساتید با فلان. من یه مسئله سر دست نسبت که راست دارم یه مسئله سختی بود. گفتم خب حلش کنید. از هر جا کمک بگیرید. دو تاشون یه استاد توی شیکاگو پیدا کردم بهش میل دادم حل براشون فرستادم. گفتم قبول. بعد ما واسهشون یاد بدید. این در این حد که راحت با کی چطوری برسن چیکار بکنم حالش کردم. براشون آوردن همین مسئله. عملاً این کار نیمه تحقیقاتی بود. ببینید این چه کارا می‌کنه و همه رشته حتی تو رشته علوم انسانی دانشجو جوان ما اصلا یه جور دیگه هم. جلساتی می‌ذارن بحثایی می‌ذارن که اصلا در حد استاد شما نمی‌بینید. این اتفاقات افتاده بحث. خارج کشور بعد مشکلی که میونه واقعیت وجود داره. ولی من مشکلشون کوتاه مدت می‌بینم. در دراز مدت به خاطر تعداد زیادی که الان دانشگاه در ایران ایجاد شده و رشد داره می‌کنه الان مثلا شاید تا مثلا این سالی که ما درش هستیم شاید 5 سال دیگه 10 سال دیگه هنوز اینا مشکل خواهند داشت ولی یه زمان بالاخره مشکلات در داخل دانشگاه حل میشه توان جذب اون استاد در دانشگاه بالا خواهد رفت که اون خود ما که باز در 20 سال دیگه طول بکشه چون وقتی شما مثلا 100 تا دانشگاه داریم یعنی ما در این دانشگاه داریم بعدی اون 4 سال قریب به 3 از 7 تا تعداد دانشگاه برسه که قدم خواهد رسید وقتی با این هیئت علمی نمیتونه هیئت علمی به شدت رشد کنه و بالاخره مقاومت در دانشگاه شکسته خواهد شد این نسلی که نمیذارن کسی بیاد بالاخره باید برن کنار دانشگاه جوان ما الان اینجوریه مثلا فرض کنید بزنید دانشگاه مثل سهند رو اسم ببرن کسی همین جوانان اونا مشکل دانشگاه تبریز ندارن دانشگاه تبریز به شدت مقاومت میده با استخدام جدید سهند ولی نه هر دو توی شهر ممکن 5 سال اینا مثل اونا بشن ولی یه مثلا دانشگاه طلعت معلم آذربایجان که در آذرشهره که خیلی جوونه اصلا عمدتاً داخل کشور هم درس خوندن سن بین مثلا 25 تا 35 یعنی هیئت علمیشون اینا اینجوری نیستن اصلا بنابراین من پیش بینی اینه که مثلا تا حدود یه چیزی بین 5 تا 10 سال ولی مقاومتی در دانشگاه ما هست جوونا که میان نمیذارن استخدام بشن به بهانه‌های مختلف ولی این صد بالاخره شکست من سوال خیلی ممنون متشکرم